خب مقاله 37 رو ادامه میدیم، قسمت سومشه. من ویدیوهای ترجمه اولم رو ضمیمه کردم، دو سه تاشو، بعد تو این مقاله الان میرسیم تو این قسمت به این حرف قشنگی که زده: When the Almighty himself condescends to address mankind in their language. حالا بهتون میگم داستانش چیه. یه برخوردی میکنیم به لغت فکلتی، واژه فکلتی. فکلتی هم میشه استاد دانشگاه، یکی از اساتید دانشگاه، یکی میشه یکی از قوه ذهنی. خب این در اون زمان طرز فکر و فکر مردم رو تقسیم میکردن به فکلتی های مختلف، خب قوه های ذهنی مختلف، که اینم از زمان فلسفه یونان و روم یواش یواش رسیده بود به فلسفه قرون وسطا و قاطی شده بود، یواش یواش اومده بود به اصل روشنگری. اینو من توی یکی از ویدیوهای ترجمه اولم فکر میکنم، این کتاب آقای دانیل واکر، How the Making of the American Self، توی ویدیو گفتم. الان دقیقا چپتراش فصلاش یادم نمیاد، ولی دو تا فصل بود که قشنگ راجبش حرف زده. بعدن اینو نگاه بکنید، من خودم همین چند ماه پیش خوندمش، خیلی قشنگ بود. در حال گفتم اینو اشاره بکنم که توی این خوندن این ما زیاد روی اون تکیه نکنیم. خب Not less arduous must have been the task of making the proper line of partition between the authority of the general and that of the state governments. Every man will be sensible of this difficulty in proportion as he has been accustomed to contemplate and discriminate objects, extensive and complicated in their nature. The faculties of the mind, پس ببینید این فکلتی بود که میگفتم. The faculties of the mind itself have never yet been distinguished and defined with satisfactory precision by all the efforts of the most acute and metaphysical philosophers. Sense, perception, judgment, desire, volition, memory, imagination are found to be separated by such delicate shades and minute gradations that their boundaries have eluded the most subtle investigations and remain a pregnant source of ingenious disquisition and controversy. میگه کلی فیلسوف درست حسابی نشسته که ببینین قوه ذهنی رو که ما به چند لایه تقسیمش کردیم، به چند طبقه گذاشتیم، چند گروه کردیم، اینا مثلا یه قوه ذهنی کجا شروع میشه کجا تموم میشه، یعنی مرزش رو نمیتونن تشخیص بدن. یه سری چیزا هستش که هر چقدر فکرت خوب کار بکنه نمیتونی بشینی 100% بگی اینجا این چیز تموم میشه، اینجا این چیز شروع میشه. اینا رو داره میگه که بگه دولت فدرال و دولت ایالتی هم یه جاهایی هستش قوانینی رو که شما وضع میکنید نمیتونی بگی که میاد تا این چهار راه اینجا وامیسته 100%. بعض اضطراری میشه، یه دفعه یه چیزی میشه که بالاخره با هستین نمیشه مرز اونجوری چید. میگه ما این مشکل رو داشتیم و باید شما هم که دارید از ما منتقد میکنید یادتون نره، همونجور که اول مقاله گفتیم ما آدمیم، جایز الخطاییم، ولی سعی کردیم یه چیزی بکنیم که همه مردم نماینده های ایالت ها به خاطر این که منابع هر ایالتی هم ما میدونیم منافعش ببخشید فرق داره، همه با هم دیگه طوری راه بیاییم و قبول بکنیم. و نمیتونید قشنگ بیاد خط تو نشون بکشید بگید
این حق اینجا شروع میشه، اینجا تموم میشه، وقتی دارید حرف از دولت و سیاست میزنید. بعدش هم که راجب طبیعت میگه و اینا، من همون شعر مولوی یادم میاد که میگه ما لایه لایه نمیدونم جنس طبقات گروه میکنه، طبقات موجودات زنده رو، گیاها، جانورهای، بعد یواش یواش میرسه به انسان و اینا، چون با اونم صحبت میکنه. اونم زیاد ما چیزش نکنیم، همون دوتا چپ دوتا فصل اون کتاب Making of the American Self رو نگاه بکنید، چون خودتون قشنگ متوجه میشید. When we pass from the works of nature in which all delineations are perfectly accurate and appear to be otherwise only from the imperfection of the eye which surveys them to the institution of man, in which the obscurity arises as well from the object itself as from the organ by which it is contemplated, we must perceive the necessity of moderation still farther our expectations and hopes from the efforts of human sagacity. Experience has instructed us that no skill in the science of government has yet been able to discriminate and define with sufficient certainty in the three great provinces, the legislative, the executive, and judiciary. بس میگه همین قدم که ما تازه علم سیاست پیش رفته و ما انقدر باهوشتر شدیم و با تجربه پیدا کردیم و اینا، ولی هنوز شما نمیتونید بگید که بین این سو قوه دستگاه دولتی مقننه و اجرایی و قضایی درست این مرز کجاست. اینو حرفو برای چی میزنه؟ برای اینکه تو این قانون اساسی اومدن تفکیک قوا کردن، ولی یه جاهایی رو قدرت رو به دو دسته دادن که دولت کار بکنه. خب مثلا چی جوری؟ برای اینکه قاضی دادگاه‌های عالی و یا قاضی‌های فدرال رو انتخاب بکنی، باید قوه مجریه رئیس جمهور انتصاب میکنه، ولی سنا باید قبول بکنه. خب قوه مجریه رو اومده با قوه مقننه یه ذره گره زده که هوای بتونن جلوگیری بکنن از یک روی تک روی یه دونه از این قوه ها. پس به خاطر این داره میگه یه جایی نمیشه مرز بست و در مورد کار دولت دیوار کشید و انتظار این گیج باشی که انتظار داشته باشی همه چیزا رو میتونی 100% مرز بندی بکنی، یا بس مواظب باشی. بعدش هم یه مقداری میاد راجع به قوانین انگلیس صحبت میکنه و طبقه بندی قوانین انگلیس و اینا، و یه مقداری این قوانین چجوری وقتی تو آمریکا به خاطر فرق مثلا جغرافیایی و رشد تاریخی این مستعمره ها قوانین یه فرق میکرد یه مقداری توی آمریکا، یه مقداری راجع به اونا صحبت میکنه. الان اون یه ذره عمیق میشه برای اینکه الان شما اونو بخواید باش کلنجار برید احتیاجی بهش نیست، ولی من یه جای دیگه گفتم مثلا تو آمریکا یکی از مهمترین کارهایی رو که کردن که تو انگلیسی شخص نمیتونستن اون زمان بکنن و نمیکردن، اون قانون پرایموجنیتور، یعنی توی انگلیس برای اینکه خانواده های اشرافی زمیناشون تیکه تیکه نشه و اون اشرافیتشون رو به اصطلاح از دست ندن، مال و ملکشون حسابی درست حسابی بزرگ بمونه و اینا، فقط تمام ارث میرسید به پسر اول و بیشتر ثروت هم اون زمان تیکه زمینی بود که داشتن اینا. اون انگلیس هم که اونقدر بزرگ نیست. وقتی توی آمریکا این قانونو انداختنش مخصوصا در همین وسط قرن 18
مثلا یکی از کارهایی که خیلی جفرسون خیلی خوشحال بود همین این قانون پرایموجنیتور رو دیگه از میون ورداشتن. توی آمریکا به قدری زمین بود دیگه اینجوری ترس نداشتن حالت شبیه انگلیس. به خاطر این اینجا یواش یواش اصلا مثلا این یکی از دلایلی که قوانین اینجا شکل مختلف گرفت. حالا اونم خودتون یه نگاهی بکنید بعدن، مهمه ولی الان برای ما برای توی این مقاله زیاد توش بریم زیاد مهم نی. پس اجازه بدید قسمت بعدی رو خدمتتون باشم.